خلاقیت چیست؟ در برآورد من خلاقیت نقاشی کردن کلیسای سیستین یا کارهای بزرگ موسیقی یا هنری نیست. در حقیقت خلاقیت پیشرفته. هر کاری رو که شما انجام میدید که نوع انجام دادن کارها رو توسعه و پیشرفت میده یک حرکت خلاقانه است. اجازه بدید در آغاز این رو نیز به شما بگم که بیشتر شما به دنبال راهی برای بهتر کردن فعالیتاتون باشید. اجازه بدید در آغاز این رو نیز بگم که بیشتر شما اگه به دنبال راهی برای بهتر کردن فعالیتاتون باشید خلاق‌تر میشید. خلاقیت شما یک نیروی نهفته است که در وجود شماست و اگه بخواید در گوشه‌های خلوت هوشتون قرار میگیره و هرچه تقاضای بیشتری از توانایی‌های خلاقانه خود داشته باشید میتونید خلاق‌تر بشید. هر شخصی چیزی به نام خط دید داره. در هر سازمانی خط دید چیزیه که وقتی جستجو میکنید میتونید ببینید. کاریه که شما انجام میدید و چیزهایی که اطراف شما انجام میشه و هر کسی میتونه راهی رو برای بهتر کردن چیزهایی که در خط دید اوناست پیدا کنند.